ابوبکر و عمر تمام شدند. ابوبکر و عمر بت‌هایی بودند که شکسته شدند الحمدلله رب العالمین. این شبکه‌های ضاله کفریه، این بت‌ها را مانند این که سگ مرده را شما بیایید علم بکنید، او را نقش و نگار بدید و آرایش بدید، اینا نقش و نگار میدن، آرایش میدن و علم کردن این چند تا سگ مرده این نجس جیفه را. در مقابل این علمای شیعه چه مسئولیت دارن؟ علمای شیعه مسئولیتشان همینه که از ولایت فقیه تعریف بکنن، از برادری و اخوت و این انفسنا و این پدر سوختگی ها تعریف بکنن، و در جایی که یک مظلوم فقیر پیدا شد از اهل بیت علیهم السلام دفاع کرد، بیان او را خنجر بزنن، او را طعن بزنن، بر علیه او صحبت بکنن. او آن فقیه از نه تنها طلبای کوچک از اونها حرفی نیست، اون مراجعی که خودشان را سنتی میدانند. ما در این 5-6 سال از اونها نه نصرتی دیدیم نه یاری دیدیم، و اون کاری را که اینها باید 50 سال 70 سال پیش 200 سال پیش انجام میداد ما انجام میدیم. نه تنها یار و یاوری از اینها ندیدیم، بینندگان عزیز، اینا کارشکنی خیلی زیاد دیدیم و از اینا دشمنی خیلی زیاد دیدیم. ضربه هایی که ما از این علمای شیعه خوردیم از وهابیت نخوردیم. بینندگان محترم، خب برای اینها خیلی راحته، برای مراجع شیعه کمینا اینطوری که تجار کویت شبکه وصال شبکه کلمه، اینها تجار کویت، تجار عربستان سعودی، دولت عربستان سعودی اداره میکنن. شبکه وصال مال تجار کویت، شبکه کلمه مال دولت عربستان. مثل این شبکه دهها شبکه با زبانهای مختلف باشد از تشیع تبلیغ بکند با علم و با برهان واضح و روشن، زبان انگلیسی، زبان فرانسه، زبان اسپانیایی، زبان چینی، زبانهای مختلف باشد. برای اینها این امکانش موجوده، اما اینها اصلا در این فکر نیستن که کسی این کار را مگر بکنه او فاسق فاجره، او دشمن وحدت، او را بله شبکهش را نگاه نکنید او بده.